سه پدیده بسیار شوم، سه پدیده بسیار باطل، سه امر بسیار قبیح را شاهد آن بودیم. یکی دوستان عزیز، انقلاب به نام اسلام، خروج بر حاکم وقت به نام اسلام و به این عذر و به این بهانه دروغین که اسلام در خطر است باید اسلام را نجات داد. گویا این که مردم در حال مرتد شدن هستند و این جماعت میخواهند که مردم را از ارتداد نجات بدهند. پدیده دوم دوستان عزیز، وعده حکومت اسلامی و ایدیه و فکر حکومت اسلامی که ما حکومت اسلام را بر سرزمین ایران و بر قلمرو ایران ما تأسیس میکنیم. و سوم ولایت فقیه، یعنی نماینده خدا، نایب پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و جانشین ائمه هدات معصومین علیهم السلام به صورت یک انسان مجتهد، مرجع، صوفی، عارف.